मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे آره همیشه من مدیونت هستم. اگه اون روز نمیگفتی برم پیش علی نمیدونستم باید چی کار میکردم. من واسه این همیشه مدیونت خواهم بود. ممنونم ازت. تمنا ببینش. ببینش. چرا؟ با دیدنم خوشحال نشدی؟ میدونم. باز دارم زندگی تو ازت میدزدم ها؟ رافع تو برو تو ماشین بشین. چیه تمنا؟ همین الان تشکر کردی که به خاطر من پیش علی برگشتی. یادت رفت؟ من تو رو مری پیش علی فرستاده بودم. مری؟ آره نمیدونستی زن داداش؟ شاید علی اینم ازتون پنهون کرده که تمنا رو تو مری دیده. کجا داری میری؟ رافع من نباید میومدم ببینمت. تو همه چی رو خراب کردی. خیلی به عشق اون علی پوز میدادی نه؟ حالا میبینم. قتل کرده پسری به اسم ویکی. من ویکی رو نکشتم. آره من اونجا رفته بودم. تو دادگاه همه چی مشخص میشه. وا تو خیلی فراموشکار شدی دختر. من پولمو میخوام دیگه. تو خیلی خوب میدونی که این پولو باید بهم بدی. یعنی این احساساتی بودنت فایده ای نداره، چون فقط و فقط این تویی که ضرر میکنی. دیگه برات آبرویی نمیمونه که از خونه بیرون بری. اصلا گاهی به مامانت فکر کردی؟ اون پسر دایید که اونو بی آبرو کرد و از خونش بیرون انداخت و این بار به خاطر تو بی آبرو میشه. سلام بابا بزرگ عزیزم. علیک سلام پسرم، خیر باشه. امروز چقدر زود برگشتی؟ چیزی نیست بابا بزرگ، یه ذره کسل بودم. از خونه که میرفتی حالت خوب بود؟ بابا بزرگ من راستش حسنا به من نیاز داره. که اینطور پس اسمش حسناست. بله درست. و نیاز چه نیازی؟ راستش وقتی رفتم کلانتری اونو اونجا دیدم. کلانتری؟
بله بابا بزرگ. اونم اونجا بود. نکنه هر جا میری حسنا رو میبینی؟ نکنه یه وقت دیوانه شده باشی پسرم؟ شما دارین منو مسخره میکنین باز؟ ولی دیدمش. مسخره نمی کنم، اما اون اونجا چی کار داشت؟ عمش توی بازداشتگاه بود. عمش تو بازداشتگاهه؟ شهریار پسرم، اینا چه جور آدمایی؟ نه بابا بزرگ، شما اشتباه فهمیدین. حسنا از این خانواده‌های خیلی خوبه. آره، از چیزایی که میگی خوب میشه فهمید. نه بابا بزرگ، دارم بهتون راست میگم. حسنا خیلی نگران بود و گریه میکرد. مگه عمش چه جرمی مرتکب شده؟ بابا بزرگ، عمش متهم به قتل شده. داری به من تهمت میزنی؟ تو لازم نیست واسه من نگران باشی. علی لطفاً دیگه شورشو در آوردی. اون با حسنا چه ارتباطی داره؟ فقط اون میتونه بهم بگه. باید ازش بپرسم. علی تو حرف از واقعیت میزنی؟ تویی که تو زندگیم به جز فریب هیچی بهم ندادی؟ قتل کرده؟ آره بابا بزرگ، ولی حسنا میگفت که به عمش تهمت دروغ زدن. اون گفت تو هم باور کردی. اینجا صحبت قانونه. قانون حرف نمیخواد، مدرک میخواد. حتما پلیسای مدرکی دارن که تونستن عمشو بازداشت کنن. الکی که نمیگیرنش. آره بابا بزرگ، پلیس هم همینو گفت که همه مدارک بر علیه عمشه. اما بابا بزرگ، به نظر من این واقعیت نداره. حسنا هم کاملا مطمئنه که عمش بیگناهه. قبول کردن تو که دلیل نمیشه دادگاه هم قبول کنه. مشکل همینجاست. ما باید یه وکیل خوب براش پیدا کنیم که این پرونده رو برنده شه. بابا بزرگ، من نمیتونم حسنا رو اینطوری ناراحت ببینم. اون به کمکم نیاز داره. من نمیتونم تنهاش بذارم. ببینم پسرم، تو خونشون مرد نیست؟ منظورم داداش یا پدره؟ نه بابا بزرگ، در واقع اون با عمش زندگی میکنه. اما این جواب سوال من نیست. شما به من آدرس یه وکیل خوبو بدین. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. حتی بابا بزرگ، من میگم که اصلا شما این پرونده رو قبول کن. من کاملا مطمئنم که شما این پرونده رو میبرین. لطفاً خواهش میکنم. حالا اگه من بهت بگم یه وکیل بهتر از خودم میشناسم چی میگی پسر؟ وکیل بهتر از شما؟ مگه میشه بابا بزرگ؟ اون وکیل تویی. بابا بزرگ، من؟ چی میگی؟ گوش کن شهریار، تو عاشق اونی. همینطور اونقدر قوی میکنه تا کارایی بکنی که فکرشم نمی کردی. عشق قدرت عجیبی داره. من بهت میگم پرونده رو قبول کنی. اصلا شغل تو همینه. بابا بزرگ، اگه من این پرونده رو ببازم چی؟ چرا ببازی پسرم؟ من اطمینان دارم که نوام یه وکیل توانمنده. اگه عشقت واقعی باشه تو هیچ وقت نمیذاری چشمای حسنا پر اشک باشه. تو این پرونده رو پیش میبری و برنده هم میشی. خب دیگه وقت رفتنه، باید برم حاضر شم.
حسنا پرونده رو ثبت کردین؟ نه. اما تو که میگفتی شهریار کارای پرونده رو پیش میبره. تو نگران نباش. به همین امیدواری رو داد که خیلی زود واسمون یه وکیل خوب پیدا میکنه. اما اگه اون این کارو نکرد چی؟ چرا این کارو نکنه؟ حسنا اون که با همون نسبتی نداره، پس چرا بخواد به همون کمک کنه؟ ما پولی هم نداریم که بهش پرداخت کنیم. منم همین فکر رو میکردم. از این میترسم که اگه شهریار به همون کمک نکنه باید چی کار کنیم. در ضمن تو این دور و زمونه فامیل خود آدم کمک نمیکنه. اون که دیگه یه غریبه است. حسنا داشتم فکر میکردم که خونه مامانو بفروشم. شاید پول قابل توجهی گیرمون بیاد که پرونده رو باز کنیم. تو که میگفتی اون خونه خیلی کوچیکه. به نظرت با فروشش اونقدر پول به دست میاد که وکیل بگیریم؟ ما دیگه چی کار میتونیم بکنیم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چیه؟ چرا هی بهم زنگ میزنی؟ نمیخوام باهات حرف بزنم. حرفمو گوش کن وگرنه خودم پا میشم میام خونه عشقت. تو واسه من برگه‌های طلاق فرستادی؟ آره فرستادم. که چی؟ تو چی فکر کردی آخه؟ که من با اون برگه‌ها طلاق تو میدم آره؟ تا وقتی که زنده ام باید خوابشو ببینی. خودتو شکر کن که فقط برگه‌های طلاقو فرستادم. تو دارایی منو به زور ازم گرفتی. هنوز واسه اون شکایت نکردم. پس آروم و بی سر و صدا منو طلاق بده. چی؟ وگرنه چی؟ وگرنه نمیذارم نفس بکشی. که اینطور هر کاری میخوای بکن. منم اونقدر پول دارم که یه وکیل خوب بگیرم و تو رو تو دادگاه انقدر بیابرو کنم که نتونی تو روی کسی نگاه کنی. کاری میکنم که عشق و عاشقی از سرت بپره. منم میشینم میبینم چی کار میکنی. وقتی که توی دادگاه جلوی همه بگم که به من خیانت کردی و با یه مرد دیگه رابطه داشتی و از همه مهمتر تو مادر بچه‌شم میشی، خودت فکر کن که بین این مردم آبرویی واسط میمونه. بگو چرا ساکت شدی؟ بیلو هم همچین علاقه ای نداره که تو زنش باشی. با زنی مثل تو کی میخواد زندگی کنه؟ ولی بیلو خیلی لجبازه. اگه تو مال بیلو نشدی پس نمیذارم به این راحتی ها مال اون علی هم بشی. یادت باشه. میبینمت. حالا اگه من بهت بگم یه وکیل بهتر از خودم میشناسم چی میگی پسر؟ وکیل بهتر از شما؟ مگه میشه بابا بزرگ؟ اون وکیل تویی.
همینطور اونقدر قوی میکنه تا کارایی بکنی که فکرشم نمیکردی. عشق قدرت عجیبی داره. حسنا اگه مامان چیزیش بشه چی؟ الو. بله، حالتون خوبه؟ حسنا تو کجا رفتی؟ راستش یه تماس مهم داشتم، مجبور شدم برم. خب من میخوام یه خبر خیلی خوب بهت بدم. خبر خوب؟ عمه آزاد شده؟ نه حسنا، عمه آزاد نشده، ولی خیلی زود قراره که آزاد بشه. اما چطوری؟ پرونده ی عمتو من قبول میکنم. شما قبول میکنی؟ شما به من اعتماد ندارین؟ قبول دارم که خیلی تجربه زیادی ندارم، اما بهم اعتماد کنین. نمیذارم عمتون الکی مجرم بشه. ببینید آقا شهریار، این مسئله مربوط به زندگی عمه میشه و من نمیذارم که شما با زندگیش بازی کنید. حسنا حرفمو گوش کن. شما خیلی به مسخره بازی عادت دارید نه؟ ولی یه چیزی بهتون بگم، این زندگی ماست، شوخی نیست. از کمکتون خیلی ممنونم. حرفاتونو زدین؟ حالا حرف منو بشنوین. حسنا منم میدونم این پرونده چقدر جدیه، ولی هیچ وکیلی حاضر نیست پرونده ی عمه شما رو قبول کنه. اگه این پرونده رو نگیرم، قاضی برای عمتون حکم اعدام صادر میکنه. واسه همین من بدون اینکه از شما بپرسم پرونده ی عمتون رو شروع کردم. این دیگه حالا مسئله مرگ و زندگی منه حسنا. من این پرونده رو میبرم، بهت نشون میدم. فعلا باید برم. باید این پرونده رو ببرم. چی کار کنم؟ اگه این پرونده رو نبرم، هم شغلمو نابود میکنم، هم عمه حسنا رو. چی شد؟ شهریار چی گفت؟ چیز مهمی نگفت. اون پرونده عمه رو قبول کرده. چی؟ این که خیلی خوبه. تو چرا اینقدر باهاش بد حرف زدی؟ اون تیری که تو تاریکی میزنن همینه. شاید شهریار آخرین امیدمون باشه. شاید تو درست میگی. باید ازش معذرت خواهی کنی. اگه شهریار نمی بود مامانمو نمی دیدم. دل من میگه شهریار پرونده رو میبره. من باهاش حرف میزنم، تو نگران نباش. غذا خوردی؟ نه. میدونستم. بریم برات غذا گرم کنم. بگو ببینم خوشگله. میدونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن.
الو، الو، حالتون چطوره؟ شما؟ من بلال هستم. شما چرا به من زنگ زدین؟ راستش میخواستم باهاتون حرف بزنم. بله، شما هر حرفی دارین تو شرکت هم میتونین بگین. ببینید این یکی فرق داره. مگه چه حرفیه؟ من میخوام پدر بزرگم و خونه شما بفرستم. پدر بزرگتون؟ اما چرا؟ آنی من به شما علاقه‌مند شدم. ببینین آقا بلال، من از اینطور حرفا اصلا خوشم نمیاد. از این به بعد دیگه به من زنگ نزنین، اوکی؟ کی زنگ زده بود؟ هیچکی. شماره اشتباه بود. ولی به نظرم آدم درستی بود. کی زنگ زده بود؟ حسنا لطفاً اذیتم نکن، من خیلی کار دارم. اینجوری که نمیذارم کار کنی ها؟ بگو کی بود؟ بلال. همونی که تو پارک دیدی؟ آره. چی میگفت؟ نمیدونم، میگفت که پدر بزرگشو میخواد بفرسته خونه ما. ظاهراً از من خوشش اومده. این که خبر خیلی خوبیه. حسنا چطور همچی فکری میکنی؟ تو خوب میدونی که چه بلایی سر من اومد. بعد اون کارای ویکی فکر کردم به این چیزا برای من غیر ممکنه. من خیلی کار دارم، باید انجام بدم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. پسرم بلال، کارا چطور پیش میره؟ خیلی خوب پدر بزرگ. عالیه. شهریار کجاست؟ نمیبینمش. اون که 2 روزه تو کتابخونه مشغوله. اونجا؟ تو کتابخونه چه کار میکنه؟ تو کجا بودی شهریار؟ 2 روزه که کلا نمیبینمت. بشین غذا بخور. نه بابا بزرگ، برام آرزوی موفقیت کن. امروز قرار نوه‌تون بزرگترین پرونده زندگیشو پیش ببره. واقعا؟ داداش چرا نگفتی؟ معذرت میخوام داداش، اصلا فرصت نکردم. بابا بزرگ، شما خوشحالین دیگه نه؟ خیلی خوشحالم پسرم، خیلی خوشحالم. این بزرگترین آرزوی زندگیم بود. انشالله خدا کمکت میکنه.
آمین. دعاهای منم همیشه همراهتم. استرس داری نه؟ یه ذره. شهریاری چیزی رو فراموش نکن. همیشه دنبال واقعیت باش. خوب تلاش کن. بعد میبینی که موفقیت سر راهت. خیلی ممنون بابا بزرگ. اگه شما نبودین شاید هیچ وقت جسارتش رو پیدا نمی کردم. ممنونم. پسرم، همه چیز یه بخشی از زندگیه، ولی اراده قوی و تلاش هیچ وقت هدر نمیره. برو که دیرت نشه. پدر بزرگ، منم با داداش برم؟ آره حتما برو. منم میخواستم برم اما نمیرم. شاید شهریار با وجود من دچار استرس بشه. خیلی دوست دارم بابا بزرگ. منم همینطور عزیزم. دوستتون داری بابا بزرگ. من همه تلاشمو میکنم که هیچ وقت تو زندگی به خاطر من سرفکنده نشی. زنده باشی پسرم، زنده باشی. بریم داداش. انی زود بیا، دیرمون شده. چی شده؟ ناراحت به نظر میرسی. حسنا، اگه مامان چیزیش بشه، منظورم اینه که اگه قاضی حکم اعدام صادر کنه ما چی کار کنیم؟ انی فکرای خوب بکن، ایشالا همه چی درست میشه. من نمیفهمم چرا این اتفاق برای من میفته. مگه من آزارم به کی رسیده؟ اولش مسائل مربوط به ویکی، الانم این اتفاقی که برای مامان افتاده. تو چرا خودتو مقصر میدونی؟ چون اینا همش تقصیر منه. تو هر کاری کردی که عمدی نبوده. حسنا، به نظر تو شهریار میتونه مامانمو نجات بده؟ انی تو خودت گفتی که شهریار چه کارایی برامون کرده. ما نباید به نیت شک داشته باشیم. ما حتی پولم نداشتیم، ولی ببین چقدر بهمون کمک کرد. در ضمن ما که گزینه دیگه ای نداریم. فقط دعا کن که عمه هر چه زودتر برگرده خونه، چون اون بیگناهه. و اگه اینطور نشد چی؟ مثبت فکر کن، به خدا توکل کن، همه چی درست میشه. فقط باید دعا کنی. حالا بریم که دیگه دیر شده. بریم دیگه، نگران نباش. به امینا خانوم، اگه دوست داری باید بیام خرید. از سر راه هم برو کنار. ای من شوهرتم، نمیشه با هم درست حرف بزنی؟ از سر راه برو وگرنه پلیس رو صدا میزنم. خب صدا بزن ببینم بهشون چی میخوای بگی. خیلی خوبه، به همین بهونه عکسای منم تو روزنامه چاپ میشه و منم معروف میشم. اینجوری دیگه همه میفهمن که من شوهرتم. این مزخرفاتتو تموم کن، بذار برم. اگه نظرم بری چی کار میکنی؟ بیلو، من دیگه هیچ رابطه‌ای باهات ندارم. من نمیخوام با تو زندگی کنم. پس لطفاً منو دیگه اینقدر اذیت نکن. تو به این میگی اذیت کردن؟ میدونی چرا؟ با وجود اون رفتار و حرفات من هنوز طلاقت ندادم. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد.
لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.